بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده بخشایشگر. الحمد لله رب العالمین. ستایش مخصوص خداوندی است که پروردگار جهانیان است. الرحمن الرحیم. خداوندی که بخشنده و بخشایشگر است و رحمت عام و خاصش همگان را فرا گرفته است. مالک یوم الدین. خداوندی که مالک روز جزاست. ایاک نعبد و ایاک نستعین. پروردگارا، تنها تو را می پرستیم و تنها از تو یاری می جوییم. اهدنا الصراط المستقیم. ما را به راه راست هدایت کن. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. راه کسانی که آنان را مشمول نعمت خود ساختی، نه کسانی که بر آنان غضب کرده ای، نه گمراهان.